کتاب مثل‌های سلیمان باب یکم. نصیحت به جوانان، تهدید به بی‌اطاعتان. مثل‌های سلیمان ابن داوود پادشاه اسرائیل برای دانستن حکمت و نصیحت، برای فهمیدن سخنان خرد و آموختن خلق و ادب، عدالت، انصاف و حقانیت، تا که به ساده دلان زیرکی بخشند، به جوانان دانش و فراست. خردمند بشنود و دانشش بیفزاید و عاقل تدبیر ساز گردد، تا که مثل و گفتار کنایه آمیز را، سخنان خردمندان و معماهای آنها را درک نماید. خدا ترسی ابتدای دانش است، بیعقلان از حکمت و نصیحت نفرت دارند. ای پسرم، نصیحت پدر خود را بشنو و تعلیم مادر خود را رد نکن، چون که این تاج لطافت است بر سر تو و طوقها بر گردن تو. ای پسرم، اگر گناهکاران تو را اغوا کنند، با آنها تسلیم نشو. اگر گویند با ما بیا تا که برای ریختن خون کمین گیریم، از پی بیگناهی که بی عیب باشد بپایم، آنها را زنده به زنده مثل کسانی که در گور و به سایه دوزخ فرو می روند و کام خود بکشیم. هر نوع مال و ملک گرانبها به دست می آوریم، خانه های خود را از غنیمت پر می کنیم. با ما هم دست و شریک باش و همه ما را یک همیان خواهد بود. ای پسرم، با آنها در یک راه روانه نشو و پای خود را از طریق آنها نگاه دار، چون که پایهای آنها سوی بدی می دود و برای خونریزی می شتابد. در نظر همه بالداران دام بر عبث نهاده شده است، ولیکن آنها برای ریختن خون خود کمین می گیرند و از پی جانهای خود می پایند. چون این از طریق هر کسی که به چیزی دیگران طمع کند، آن چیز جان تصرف کننده خود را می گیرد. حکمت در کوچه ندا می کند، در میدانها آواز خود را می برارد، در سری گذرها دعوت می نماید، در دهن دروازه ها و در شهر سخنانش را می گوید. ای ساده دلان، تا به کی سادگی را دوست خواهید داشت؟ تا به کی مسخره بازان از مسخره بازی لذت خواهند برد و ابلهان به دانش عداوت خواهند داشت؟ به مظلمت من رجوع کنید، اینک روح خود را به شما افاده می نمایم، سخنانم را به شما بیان می کنم. من دعوت نمودم و شما اعتنا نکردید، دستم را دراز کردم و کسی توجه نکرد. چون همه مشورت های مرا رد کردید و مذمت مرا قبول نکردید، من نیز در وقت مصیبت شما خواهم خندید و هنگامی که ترس و بیم بر شما بیاید استهزا خواهم کرد. هنگامی که ترس و بیم بر شما مثل تندباد بیاید و مصیبت شما را مثل گردباد فرا گیرد، هنگامی که اندوه و تنگی بر شما بیاید، آنگاه مرا خواهند خواند و من اجابت نخواهم کرد. از صبح دم مرا جستجو خواهند کرد و مرا نخواهند یافت. از بس که آنها به دانش عداوت داشتند و خدا ترسی را انتخاب نکردند، مشورت مرا نپذیرفتند، از همه مذمت های من نفرت کردند. بنابراین از میوه رفتار خود خواهند خورد و از دسیسه های خود سیر خواهند شد. چون که کجروی ساده دلان آنها را خواهد کشت و خودپسندی ابلهان آنها را به هلاکت خواهد رساند. ولیکن هر که مرا بشنود در امنیت سکونت خواهد داشت و از بیم شرارت ایمن خواهد بود. کتاب مثل‌های سلیمان باب دوم. دوام نصیحت. ای پسرم، اگر گفته های مرا بپذیری و احکام مرا در خود محفوظ داری، به طوری که گوش خود را به شنیدن حکمت راغب و دل خود را به خرد مایل گردانی، اگر دانش را دعوت نمایی و آواز خود را سوی خرد بلند کنی، اگر آن را مثل نقره آرزو کنی و مثل گنج ها جستجو نمایی، آنگاه خدا ترسی را خواهی فهمید و دانش خدا را خواهی یافت. زیرا که خداوند حکمت می بخشد، دانش و خرد از دهان اوست. برای راستکاران ذهن را محفوظ می دارد،
برای راست روان سپر است تا که راه های عدالت را رعایت کنند و او طریق پارسایان خود را نگهبانی می نماید. آنگاه عدالت و انصاف و حقانیت هر طریق نیک را خواهی فهمید، زیرا که حکمت در دل تو داخل خواهد شد و دانش به جان تو پسند خواهد آمد. فراست تو را نگهبانی خواهد نمود، خیرت تو را محافظت خواهد کرد، تا که تو را از راه بد خلاص کند، از کسی که کج گفتار است، از آنهایی که طریقهای راست را ترک می کنند، تا که با راههای تاریکی روانه شوند، از آنهایی که از کردار بد خرسند می شوند، از رفتار بد به وجد می آیند، که طریقهای آنها کج و کلیب است و آنها در راههای خود کجروی می کنند، تا که تو را از زن غیر خلاص کند، از زن زیناکاری که گفتار خود را نرم می کند، که وی یاری جوانی خود را ترک کرده است و عهد خدای خود را از خاطر برآورده است. خانه وی سوی ممات می برد و راههای وی سوی مردگان. هر کی نزد وی بیاید بازگشت نخواهد کرد و به راههای حیات داخل نخواهد شد. بهتر است که با راه نیکان روانه شوی و طریقهای عادلان را پیروی نمایی، زیرا که راستکاران ساکن زمین خواهند بود و بی‌عیبان بر آن باقی خواهند ماند، ولیکن شریران از زمین محو خواهند شد و خائنان از آن ریشه‌کن خواهند گردید. کتاب مثل‌های سلیمان باب 3. دوام همان نصیحت: نیکویی به ترسگاران خدا و به خردمندان. ای پسرم، تعلیم مرا فراموش نکن و بگذار دل تو احکام مرا محفوظ دارد، زیرا که درازی ایام و سالهای حیات و آسایشتگی را برای تو افزون خواهند کرد. بگذار احسان و راستی تو را ترک نکنند. آنها را بر گردن خود ببند و بر لوح دل خود بنویس و در نظر خدا و آدمان توجه و شناسایی نیک پیدا خواهی کرد. با تمام دل خود به خداوند توکل نما و به خرد خود تکیه نکن. در همه طریقهای خود او را درک نما و او راههای تو را هموار خواهد کرد. در نظر خودت خردمند نباش، از خداوند بترس و از بدی دور شو. این برای ناف تو عافیت و برای استخوان‌های تو ایلیک خواهد شد. از دارایی خود و از گزین تمام حاصلات خود خداوند را جلال ده و انبارهای تو تا به حدی فراوانی پر خواهد شد و چرخشت‌های تو از شیره انگور لبریز خواهد گردید. ای پسرم، جزای خداوند را رد نکن و از مذمت او دلگیر نشو، زیرا که خداوند هر کی را دوست دارد و را مذمت می کند و به وی مانند پدر به پسرش توجه می نماید. خوشا کسی که حکمت پیدا کرده است و کسی که به خرد نائل شده است، زیرا که فایده آن از فایده نقره و حاصل آن از زر خالص بهتر است. آن از جواهر عزیزتر است و هیچ چیزی دلخواه تو با آن برابر نیست. در یمین آن درازی ایام است و در دست چپ آن ثروت و جلال. راههای آن راههای خوش است و همه طریقهای آن آسایشتگی. برای کسانی که آن را نگاه می دارند نخل حیات است و خوشا کسی که آن را محفوظ می دارد. خداوند زمین را با حکمت بنیاد کرد، آسمان را با خرد برقرار نمود. با حکمت او ورطه‌ها شکافته شد و ابرها شبنم را می باراند. ای پسرم، این چیزها از نظرت دور نشود. ذهن و فراست را نگاهداری نما و آنها برای جان تو حیات و برای گردن تو زیور خواهند بود. آنگاه در راه خود با امنیت قدم گذار خواهی شد و پای تو نخواهد لغزید. وقتی که خواب روی نخواهی ترسید و چون خوابت برد خواب تو شیرین خواهد بود. از وهم ناگهانی نخواهی ترسید و از ستم شریران وقتی که پدید آید. زیرا که خداوند امید بخش تو خواهد بود و پای تو را از دام نگاه خواهد داشت. از نیکی کردن به محتاج دست نکش وقتی که کردن آن از دستت آید. به یار خود نگوی
بیره و بازگرد و فردا خواهم داد. وقتی که در پیش خود داشته باشی. در حق یار خود اندیشه بد نکن وقتی که وی پیش تو با اعتماد نشسته باشد. با کسی به سبب مناقشه نکن وقتی که وی به تو بدی نکرده باشد. از شخص ظالم حسد نبر و از راههای وی هیچ یکی را انتخاب نکن. زیرا که کجکار نزد خداوند زیشت است، اما با راستکاران او محرم اسرار است. لعنت خداوند بر خانه شریر است، ولی مسکن عادلان را او برکت می دهد. مسخره بازان را او البته تمسخر می کند، لیکن به فروتنان فیض می بخشد. خیرتمندان وارث جلال می شوند، ولی ابلهان به خود ننگ می آورند. کتاب مثل‌های سلیمان باب 4. دوام آن. پندی پدرانه. ای پسران، نصیحت پدر را بشنوید و دقت نمایید تا که خیرت بیاموزید. زیرا که به شما سبق نیکو می دهم، تعلیم مرا ترک نکنید. وقتی که من در خانه پدر خود پسر بودم و پیش مادر خود عزیز و یگانه، او مرا تعلیم می داد و به من می گفت: بگذار دل تو سخنان مرا محفوظ دارد. احکام مرا نگاه دار و زندگی بکن. حکمت به دست آور، خیرت به دست آور. این را فراموش نکن و از گفته های دهان من سر نپیچ. آن را ترک نکن و آن تو را حفظ خواهد کرد. آن را دوست دار و آن تو را نگهبانی خواهد نمود. ابتدای همه چیز حکمت است، پس حکمت به دست آور و با تمام دارایی خود خیرت به دست آور. آن را قدردانی نما و آن تو را بلند خواهد برداشت. اگر آن را در آغوش کشی، آن تو را جلال خواهد داد. بر سرت تاج لطافت خواهد گذاشت و افسری شفقت به تو عطا خواهد کرد. ای پسرم، بشنو و سخنان مرا قبول نما و سالهای عمر تو افزون خواهد شد. طریق حکمت را به تو می آموزم و راههای راستی تو را هدایت می نمایم. هنگامی که راه روی قدمهایت تنگ نخواهد شد و هنگامی که بدوی پیشپا نخواهی خورد. نصیحت را نگاه دار، ترک نکن. آن را محفوظ دار، زیرا که آن حیات توست. به راه شریران داخل نشو و در طریق بدکشان قدم نگذار. آن را رد نما، در آن قدم گذار نشو. از آن کنارگیری نموده گذشته رو، چون که اگر بدی نکنند خوابشان نمی برد و اگر کسی را پیش پا ندهند خوابشان می گریزد. زیرا که نان شرارت را می خورند و شراب ظلم را می نوشند، ولی طریق عادلان مثل نور سحر است که تا نیم روزی تا رفت بیشتر می درخشد. راه شریران مثل ظلمات است، نمی دانند که به چی پیش پا می خورند. ای پسرم، به سخنان من دقت نما و گفته های من گوش خود را بگشا. آنها از نظرت دور نشود. آنها را اندرون دل خود محفوظ دار. زیرا هر که آنها را بیابد، برای وی آنها حیات است و برای تمام جسم وی عافیت است. بیشتر از هر چیزی حفظ طلب، دل خود را محفوظ دار، زیرا که ظهورات حیات از آن است. کذب را از دهان خود رد نما و ملامت را از لبهای خود دور ساز. بگذار چشمان تو راست بینگرد و مژگان تو به سمت رو به رو روانه باشد. برای پایهای خود راه را هموار نما تا که همه طریقهای تو راست باشد. به طرف راست و چپ مایل نشو. پای خود را از بدی دور ساز. کتاب مثل‌های سلیمان باب 5. دوام آن. آگاهی از فسق و فجور. ای پسرم، به حکمت من دقت نما، به خرد من گوش خود را بگشا، تا که فراست را محفوظ داری و لبهای تو دانش را رعایت نماید. زیرا که لبهای زن زیناکار عسل می ریزد و گفتار وی از روغن نرمتر است، ولی عاقبت آن مثل افشان تلخ است، مثل شمشیر دودمه تیز است. پایهای وی سوی مماد روانه است، قدمهای وی به دوزخ می برد. به آن که طریق حیات برایش هموار شود. راههای وی ویرانه است به طوری که خودش نمی داند.
و اکنون ای پسران، مرا بشنوید و از گفته های دهان من دور نشوید. راه خود را از وی دور ساز و به در خانه وی نزدیک نشو. مبادا تراوت خود را به دیگران بدهی و سالهای خود را به ستمگر. مبادا بیگانگان از قوت تو سیر شوند و محصول رنج تو در خانه غیر بماند و در آخر عمر خود فغان خواهی برداشت وقتی که جسم و اندامت برباد رود و خواهی گفت چرا از نصیحت نفرت کردم و دلم به مذمت بی‌اعتنایی نمود و آواز استادان خود را نشنیدم و به معلمان خود گوش ندادم. کم مانده بود که در میان مردم و جماعت به هر بلا گرفتار شوم. آب را از چقوری خود بنوش، آبی را که از چاه خودت جاری است. چشمهایت فرا ریخته بیرون خواهند رفت و سانی جویهای آب در کوچه ها. آنها تنها به تو تعلق خواهند داشت و نه به بیگانگان با تو. چشمه تو مبارک خواهد بود و از زن جوانی خود شاد باش که مثل غزال شهوت انگیز و آهوی مهرافروز است. پستانهای وی همیشه به تو لذت خواهد بخشید، دائما سرگرم محبت وی خواهی بود. پس چرا ای پسرم سرمست زنی غیر گردی و سینه زنی زیناکار را در آغوش گیری؟ زیرا که راههای آدمیزاد در پیش نظری خداوند است و او همه طریقهای ورا می سنجد. شریر را گناههای خودش به دام می آورد و با کمندهای خطای خودش وی بسته می شود. وی از باعث بیادبی می میرد و از بسیاری ابلهی خود نابود می شود. کتاب مثل‌های سلیمان باب 6. دوام آن. آگاهی از کاهلی بدی زیناکاری. ای پسرم، اگر به یار خود ضامین شده برای آدمی بیگانه دستی پیمان داده باشی و با گفته های دهان خود به دام افتاده و بلا مانده باشی، پس ای پسرم چنین بکن و خود را خلاصی ده، زیرا که به دست یار خود افتاده ای. رفته گردن فرار و از یار خود زاری و التجا نما. خواب را به چشمان خود راه نده و غنب را به مژگان خود. خود را مثل گوزن از دست صیاد و مثل مرغ از دست دامگذار خلاصی ده. ای کاهل، نزد مورچه برو، رفتار آن را بینگر و حکمت بیاموز که وی قاضی، ملازم و حاکم ندارد، لیکن خوراک خود را تابستان تیار می کند، غذای خود را در موسم درو ذخیره می نماید. تا به کی ای کاهل خواب می روی؟ از خواب خود کی می خیزی؟ اندک خواب، اندک غنب، اندک دست در بغل خوابیدن، ولی بینوایی تو مثل راهزن خواهد آمد و محتاجی تو مانند شخص یراقناک. آدمی سفیل، شخصی تلبیسکار، با کجی دهان رفتار می کند، کشمکی می زند، با پایهای خود سخن می راند، با انگشتهای خود ایما می کند، دسیسه ها در دل اوست، همیشه اندیشه بد می کند، ستیزه ها می انگیزد. بنابراین ناگهان هلاکت او خواهد آمد، ناخواست او به شکست دچار خواهد شد و معالجه نخواهد بود. اینک 6 چیز که خداوند از آنها نفرت دارد و چیزی هفتم که اصلی ماهیت آن نزد او زشت است. چشمانی هوا بلندانه، زبانی دروغگوی و دستهایی که خون بیگناه را می ریزد. دلی که قصدهای بد را می پرورد، پایهایی که سوی بدی می شتابد، شاهدی کاذبی که سخنان دروغ می بافد و شخصی که در میان برادران ستیزه ها می انگیزد. ای پسرم، حکم پدرت را رعایت نما و تعلیم مادرت را رد نکن. آنها را بر دل خود به طور دائمی ببند، بر گردن خود آنها را آویزان بکن. وقتی که راه روی به تو راهنمایی خواهد کرد، وقتی که خواب روی تو را نگهبانی خواهد کرد، وقتی که بیدار شوی با تو مصاحبه خواهد کرد. زیرا که حکم چراغ است و تعلیم نور است و نصایح ادب آموز راه حیات است. تا که تو را از زن بدرفتار، از نرم زبانی زن زیناکار نگاه دارد. زیبایی و را در دل خود طمع نکن
و تو را وی با پلک‌های خود جلب نکند. چون که از دست زنی زیناکار کس محتاج یک لب نان می شود و زنی شوهردار جان عزیز را به دام می آورد. آیا ممکن است که کسی آتش را در بغل خود بگیرد و لباسهایش نسوزد، یا که کسی بر آتش پاره ها راه رود و پایهایش نسوزد؟ چنین است حال کسی که نزد زن یار خود بیاید، هر کی به وی دست رساند پاک نخواهد ماند. دزد را عفو میکنند اگر او دزدی کند، تا که جان خود را سیر کند وقتی که گرسنه مانده باشد. ولی هنگامی که وی دستگیر می شود 7 چندان ادا خواهد کرد. آری، تمام بساط خانه خود را خواهد داد. کسی که با زن زنا کند بیعقل است. نابود کننده جان خود چنین عمل می کند. او ضرب و لعن و شرمندگی خواهد یافت و رسوایی او از میان نخواهد رفت. چون که رشک غضب شوهر را می افروزد و در روز نقار او رحم نخواهد کرد. و بدل هیچ فدیه به تو روی بینی نخواهد کرد و ریشوه را هرچند بسیار دهی راضی نخواهد شد. کتاب مثل‌های سلیمان باب 7. دوام آن. عاقبت غم‌انگیز حیات فاسقانه. ای پسرم، سخنان مرا رعایت نما و احکام مرا نزد خود نهان دار. احکام مرا حفظ نما و زندگی بکن و تعلیم مرا همچون گوهرک چشمان خود. آنها را بر انگشت‌های خود ببند، آنها را بر لوح دل خود بنویس. و حکمت بگوی تو خواهر من هستی و خرد را خویشاوند خود بخوان، تا که تو را از زن غیر نگهبانی نماید، از زن زیناکاری که گفتار خود را نرم میکند. زیرا که از تیریزه خانه خود از رفزن خود نظر انداختم و در بین ساده دیلان دیدم جوانی بیعقل را مشاهده نمودم که در بازار نزد گوشه وی میگذشت و بر راه خانه وی قدم میزد در وقت سلقینی بیگاهی روز، در تاریکی شب و در ظلمات. و اینک زن از پیش او برآمد با لباس فاحشه و با دل پرفریب، زنی پرشور و بی‌حیا که پایهای وی در خانه وی ساکن نیست. گاه در بیرون است، گاه در کوچه ها و نزد هر گوشه وی کمین میکند. و او را داشت و بوسه کرد و با چهره بی‌شرم به او گفت: قربانی های سلامتی بر ذمه من بود، امروز نذرهای خود را ادا کردم. بنابراین به پیشواز تو برآمدم تا که روی تو را پذیرایی نمایم و تو را یافتم. جاگه خود را با قالین ها آراستم، با سوزنی های پرنقش مصری. جای خواب خود را با مور، عود و دارچین معطر کردم. بیا که ما تا دم صبح از عشق بازی سیر شویم، سرمست محبت گردیم. چون که شوهر در خانه نیست و سفری دور رفته است. همیان نقره به دست خود گرفته است، در روز ماه پره به خانه خود خواهد برگشت. با چربگویی زیاد دل او را ربود، با چاپلوسی لبهای خود او را فریفته کرد. در حال او از پی وی روانه شد، مثل برزگاوی که سوی کشیش خانه می رود و مثل ابله سوی زنجیر جزا. تا دمی که تیر جیگری او را ریش کند، مثل مرغکی که سوی دام می شتابد و نمی داند که آن برای هلاکت جان اوست. پس ای پسران مرا بشنوید و به گفتار دهان من دقت نمایید. دل خود را به راه‌های وی مایل نکن، به طریق‌های وی گمراه نشو. زیرا که وی کسانی زیاد را غلطانیده مجروح کرده است و مقتولان وی از حد افزونند. خانه وی راه‌های دوزخ است که به تهخانه‌های ممات فرود می آیند. کتاب مثل‌های سلیمان باب 8. ستایش حکمت. آیا حکمت دعوت نمی نماید؟ آیا خرد آواز خود را نمی برآورد؟ در جایهای بلند سری راه در میان چهارراه می ایستد. در پهلوی دروازه ها نزد درآمدگاه شهر در آستانه درها ندا می کند. شما را ای شخصان دعوت می نمایم و آواز من برای بنی آدم است. ای ساده دلان،
فراست بیاموزید و ای ابلهان دانش بیاموزید. بشنوید چون که سخنان مهم میگویم و آنچه از لبهای من میبراید راست است. زیرا که زبان من سخنی راست را بیان میکند و شرارت برای لبهای من زشت است. همه سخنان دهان من حقانی است، در آنها کجروی و تلبیس نیست. همش برای خیرتمند روشن است و برای یابندگان دانش راست است. نصیحت مرا بیشتر از نقره قبول کنید و دانش را بهتر از زر خالص بدانید. زیرا که حکمت به از جواهر است و هیچ چیزی دلخواه با آن برابر نیست. من حکمت در فراست ساکن هستم و دانش تدبیر ساز را پیدا می کنم. خدا ترسی از بدی نفرت داشتن است، از غرور و هوابلندی و راه بد و دهان کج گفتار نفرت دارم. مشورت و زیرکی در من است. من خرد هستم، قوت در من است. با من پادشاهان سلطنت میرانند و میران عدل را به صورت قانون می درآورند. با من سروران و اکابر و همه داوران زمین سرداری می کنند. دوستداران خود را دوست می دارم و طالبان من مرا خواهند یافت. ثروت و جلال، گنج بقادار و خیر با من است. ثمر من به از طلا و زر خالص است و حاصل من به از نقره هوشیار است. با راه عدالت اندرون طریقهای انصاف می روم، تا که دوستداران خود را صاحب ثروت گردانم و گنجینه هاشان را پر کنم. خداوند مرا ابتدای راه خود ساخته است، پیش از عملیات خود از قدیم الایام. از ازل طرح یافتم، از ابتدا پیش از خلقت زمین. وقتی که ورطه نبود به وجود آمدم، وقتی که چشمه های پر از آب نبود، پیش از برپا شدن کوه ها، پیش از تلها به وجود آمدم. وقتی که زمین و صحراها و اولی غبار دنیا را او هنوز نآفریده بود. وقتی که او افلاک را مهیا می کرد، آنجا بودم. وقتی که او خط افق را بر روی ورطه می کشید. وقتی که ابرها را در بالا برقرار می نمود. وقتی که چشمه های ورطه را مستحکم می کرد. وقتی که نظام بحر را امر می فرمود تا که آبها از حدود آن نگذرند. وقتی که اساسهای زمین را می گذاشت. آن وقت نزد او دست پرورد بودم و هر روز حلاوت می بردم و به حضور او همیشه خوشحالی می نمودم. در زمین آفریده او خوشحالی می نمودم و به طفیل بنی آدم حلاوت می بردم. و اکنون ای پسران مرا بشنوید، خوشا کسانی که راه های مرا رعایت می کنند. نصیحت را بشنوید و حکمت پیشه باشید و آن را رد نکنید. خوشا کسی که مرا می شنود. هر روز نزد دروازه من بیدار می ایستد و پهلو دری های مرا نگهبانی می کند. زیرا کسی که مرا یافته باشد، حیات را یافته است و از جانب خداوند حسن توجه خواهد یافت. ولیکن کسی که از من دور شود و جان خود جفا می کند. همه آنهایی که از من نفرت دارند، ممات را دوست می دارند. کتاب مثل‌های سلیمان باب 9. دوام آن. حکمت خانه خود را بنا کرد، 7 رکن آن را تراشید، پرواری خود را ذبح نمود، شراب خود را آمیخته کرد و سفره خود را آراست. کنیزان خود را فرستاد تا که از بالای بلندی های شهر دعوت نمایند. کسی که ساده دل است اینجا بیاید. به هر کسی به عقل گفت: بیایید از نان من بخورید و از شرابی که آمیخته کردم بنوشید. ساده دلی را ترک نمایید و زندگی کنید و با راه خیرات قدم گذار شوید. هر کی مسخره باز را نصیحت دهد به خودش ننگ می آورد و هر کی شریر را مذمت کند خود را داغدار می سازد. مسخره باز را مذمت نکن، مبادا از تو نفرت کند. خیرتمند را مذمت نما و او تو را دوست خواهد داشت. خیرتمند را سبق آموز و او باز هم خیرتمندتر خواهد شد. عادل را تعلیم ده و دانش او خواهد افزود. ابتدای حکمت ترس خداوند است و شناختن قدوس خرد است.
چون که به واسطه من ایام تو زیاد خواهد شد و سالهای عمر تو خواهد افزود. اگر خیرتمند باشی به نفع خودت خیرتمند هستی و اگر مسخره باز باشی بار آن را تنها خودت خواهی برداشت. زن ابله پرشور و سبک مغز است و چیزی نمی داند و نزد در خانه خود بر کرسی در جایهای بلند شهر می نشیند تا که راهگذران را دعوت نماید، آنهایی را که با راههای راست خود روانند. کسی که ساده دل است اینجا بیاید و به هر کسی به عقل گفت آبی دزدی شیرین است و نانی رستی لذیذ است و او نمی داند که آنجا مردگان هستند، آنهایی که وی دعوت نموده است در قعر دوزخ می باشند. کتاب مثل‌های سلیمان باب 10. شرارت به اندیشگی است، عدالت حکمت است. مثل‌های سلیمان. پسری با خیرت پدر را شاد می کند ولی پسری ابله سبب اندوه مادر خود می شود. گنج‌های شرارت فایده نمی بخشد ولی عدالت از ممات خلاصی می دهد. خداوند جان عادل را گرفتار گرسنگی نمی کند ولی حرص شریران را رد می کند. دست تنبل کس را بینوا می گرداند ولی دست غیرتمندان آنها را ثروتمند می کند. کسی که تابستان غنوچین کند پسری بافهم است ولی کسی که در مفصل درخت خواب رود پسری ننگاور است. برکت ها بر سر عادل است ولی دهان شریران را ظلم می پوشاند. ذکر عادل مبارک است ولی نام شریران زود از بین می رود. دانادل احکام را قبول می کند ولی ابله دهن یله پیش پا می خورد. کسی که با طریق راست روان است در امنیت روان است ولی کسی که راههای خود را کج کند سزای خود را می یابد. کسی که چشمگی زند سبب درد و الم می شود ولی ابله دهن یله پیش پا می خورد. دهان عادل چشمه حیات است ولی دهان شریران را ظلم می پوشاند. عداوت نفاق ها می اندازد ولی محبت همه گناه ها را روپوش می کند. در لبهای عاقل حکمت موجود است ولی چوب برای تخت پشتی بی عقل است. خردمندان دانش را سرشته می کنند ولی دهان ابله تهلکه نزدیک است. دارایی ثروتدار قلعه مستحکم اوست، بینوایی کمبغلان تهلکه آنهاست. مکافات عمل عادل برای حیات است، فایده شریر برای گناه است. کسی که نصیحت را رعایت کند با راه حیات روان است ولی کسی که مذمت را رد کند گمراه می شود. کسی که عداوت را روپوش نماید دروغگوی است و کسی که بهتان زند ابله است. سخن بسیار از گناه فارغ نیست و کسی که لبهای خود را باز دارد عاقل است. زبان عادل نقره خالص است ولی دل شریر ناچیز است. لبهای عادل کسانی بسیار را هدایت می کند ولی ابلهان از بیعقلی می میرند. برکت خداوند ثروتمند می کند و غم و غصه با خود نمی آورد. بدکرداری برای ابله مثل دلخوشی است ولی حکمت به شخص خردمند خاص است. بیمی که شریر دارد به سر وی می آید ولی مراد عادلان حاصل می شود. وقتی که گردباد وزیده گذرد شریر نیست می شود ولی عادل بنیاد جاودانی دارد. چنان که سرکه برای دندان هاست و دود برای چشم ها، آنچنان کاهل برای فرستندگان خود می باشد. خدا ترسی ایام را می افزاید ولی سالهای شریران کوتاه می شود. انتظاری عادلان شادمانی است ولی امیدواری شریران نیست می شود. راه خداوند برای شخص بی عیب استحکام است ولی برای بدکرداران تهلکه است. عادل هرگز فرو نمی غلطد ولی شریران ساکن زمین نمی شوند. دهان عادل حکمت را افاده می نماید ولی زبان کجگفتار بریده می شود. لبهای عادل سخنان دلخواه را می داند ولی دهان شریران کجگفتاری را. کتاب مثل‌های سلیمان باب 11. مقایسه کردن عدالت و شرارت.
ترازوی نادرست نزد خداوند زشت است، ولی سنگ دقیق به او مقبول است. غرور بیاید ننگ هم می آید، ولی حکمت با فروتنان است. به عیبی راستدلان آنها را راهنمایی می کند، ولی کجروی خائنان آنها را به هلاکت می رساند. ثروت در روز غضب مدد نمی کند، ولی عدالت از ممات خلاصی می دهد. عدالت شخص به عیب راه او را هموار می کند، ولی شریر در شرارت خود فرو می غلطد. عدالت راستدلان آنها را نجات می دهد، ولی خائنان در حرص خود گرفتار بلا می شوند. با مردن شخص شریر امید وی برباد می رود و انتظاری جفاکاران نیست می شود. عادل از مصیبت خلاصی می یابد و شریر به جای او به دام می آید. تملقکار با دهانش یاری خود را فاسد می کند، ولی عادلان به واسطه دانش رها می شوند. و نیکروزی عادلان شهر شادی می کند و به هلاکت شریران ترانه سرایی. از برکت راستکاران شهر سربلند می گردد، ولی از دهان شریران خراب می شود. کسی که از یار خود نفرت کند بی عقل است، ولی شخص خردمند خاموش می ماند. خبرکش سر را آشکار می کند، ولی شخصی که روحاً وفادار است هر چیز را نهان می دارد. تدبیر سازی نباشد، قوم فرو می غلطند، ولی نجات از مشورتی بسیار است. کسی که به آدمی بیگانه ضامن شود خودش ضرر می بیند، ولی کسی که از ضمانت نفرت کند از ضرر ایمن است. زنی نیکسیریش جلال می یابد، ولی کسانی زورمند ثروت می یابند. شخص احسانکار به جان خودش نیکی می کند، ولی کسی دل سخت جسم خودش را خراب می کند. شریر مزد ناحق پیدا می کند، ولی کارنده عدالت پاداش حقیقی. عدالت پروری باعث حیات می شود، ولی شرارت پیشه سوی ممات خود می رود. کژدلان نزد خداوند زشتند، ولی کسانی که راهشان راست است به او مقبولند. یقین است که بدکش به جزا نمی ماند، ولی نسل عادلان رها می شود. چگونه ای که حلقه طلا در بینی خوک باشد، زنی خوشروی و بیعقل آن گونه است. مراد عادلان فقط نیکویی است، امیدواری شریران غضب است. یکی تقسیم کرده می دهد و ثروت او باز هم زیاد می شود، ولی دیگری از حد زیاد صرفه‌کار است و ثروت او تا رفت کم می شود. جان سخی پرفیض می شود و کسی که سیراب کند خودش نیز سیراب می گردد. کسی که غله را از فروش نگاه دارد او را خلق لعنت می کنند، ولی بر سر غله فروش برکت می آید. کسی که شفمندی نیکویی است حسن توجه را می جوید، ولی کسی که طالب بدی است آن بر سر خودش می آید. کسی که به ثروت خود امید بندد فرو می غلطد، ولی عادلان مثل برگ می سبزند. کسی که روزگار خانه خود را خراب کند باد نصیبش می شود و ابله بنده شخصی دانادل می گردد. میوه عادل درخت حیات است و آن که جانها را جلب می نماید خیرتمند است. مادامی که عادل بر زمین سزا می یابد، چقدر بیشتر شریر و گناهکار. کتاب مثل‌های سلیمان باب 12. دوام آن. فرق بین عادل و شریر. کسی که نصیحت را دوست دارد دانش را دوست می دارد، ولی کسی که از مذمت نفرت کند مانند حیوان است. کسی نیک از جانب خداوند حسن توجه می یابد، ولی شخصی دسیسه کار را او محکوم می کند. آدمیزاد با شرارت استوار نمی شود، ولی ریشه عادلان ناجنبان است. زنی صالحت تاج جوهر خود می باشد، ولی زنی ننگاور مثل فساد در استخوان‌های اوست. فکر و خیال عادلان انصاف است، ولی تدبیرسازی‌های شریران مکر است. سخنان شریران کمین است برای خونریزی، ولی دهان راستکاران آنها را خلاصی می‌دهد. همین که شریران فرو غلطند نیست می‌شوند، ولی خانه عادلان قائم می‌ایستد. آدم را از روی عقلش ستایش می‌کنند، ولی کژدل به نفرت دچار می‌شود. کسی عادیه که غلام دارد
به از کسی که خود را بالانشی نشان می‌دهد ولی محتاج نان است. عادل به جان چاروای خود رحم می‌کند ولی مرحمت‌های شریران بیرحمانه است. کسی که زمین خود را کار کند از نان سیر می‌شود ولی کسی که از پی کارهای هیج و پوچ شود بی‌عقل است. شریر هوس دارد و دام بدکشان درآورد ولی ریشه عادلان ثمر می‌آورد. گناه لب‌ها برای بدکش دام است ولی عادل از تنگی بیرون می‌آید. از ثمر دهان خود کس از نیکویی سیر می‌شود و پاداش اعمال دست‌های آدم به او برمیگردد. راه ابله در نظر خودش راست است ولی کسی که مشورت را شنود خردمند است. چشم ابله در حال معلوم می‌شود ولی شخصی با فراست دشنام را شنیده خودداری می‌کند. کسی راستگوی عدالت را بیان می‌کند ولی شاهد کاذب فریب را. بعضی ها نیش زبان می‌زنند که مثل ضرب شمشیر است ولی زبان خردمندان عافیت می‌بخشد. دهان راستگوی تا ابد قائم است ولی زبان دروغگوی تا یک چشم زدن. در دل بداندیشان مکر است ولی در دل آشتی دهندگان شادی. با عادل هیچ آسیب نمی رسد ولی شریران پر از بدبختی هستند. دهان دروغگوی نزد خداوند زشت است ولی راستکاران به او مقبولند. شخصی با فراست دانش را پوشیده می دارد ولی دل ابلهان بی‌عقلی را ظاهر می سازد. دست غیرتمندان حکم فرما می شود ولی تنبل گرفتار خراج بندگی می گردد. غصه دل آدم او را فشار می دهد ولی سخن مهربانانه او را خرسند می کند. عادل به یار خود راه نشان می دهد ولی راه شریران آنها را در اشتباه می اندازد. تنبل صیدش را بریان نمی کند ولی مال و ملک آدم غیرتمند گرانبهاست. در طریق عدالت حیات است و خط راه آن لایموت است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 13 دوام آن. پسری با خرد نصیحت پدر را قبول می کند ولی مسخره‌باز عتاب را نمی شنود. از ثمر دهان خود کس نیکویی را می چشد ولی جان خائنان ظلم را. کسی که دهان خود را نگاه دارد جانش را محافظت می کند ولی کسی که دهان خود را کلان کشاید به وی آسیب می رسد. جان کاهل هوس می کند و نتیجه نیست ولی جان غیرتمندان سیر می شود. عادل از گپ دروغ کراهت دارد ولی شریر بدنام و رسوا می شود. عدالت راسترو را نگهبانی می کند ولی شرارت خطاکار را به هلاکت می رساند. یکی خود را ثروتمند نشان می دهد و چیزی ندارد ولی دیگری خود را بینوا نشان می دهد و ثروت زیادی دارد. ثروت آدم فدیه جان اوست ولی بینوا تهدید را نمی شنود. نور عادلان شادیانه می درخشد ولی چراغ شریران خاموش می شود. از غرور فقط نزاع به امیان می آید ولی حکمت با خاکساران مشورت شنو است. ثروتی که از هیج و پوچ پیدا شده باشد تا رفت کم می شود ولی کسی که با عمل دستش غن کرده باشد آن را افزون می نماید. امیدواری دور و دراز دل را بیمار می کند ولی مرادی که حاصل شده باشد درخت حیات است. کسی که به کلام بی‌اعتنایی کند به خودش آسیب می رساند ولی کسی که از احکام ترسان باشد مکافات می یابد. تعلیم خردمند چشمه حیات است که از دامهای ممات دور می کند. عقل رسا جاذبه می بخشد ولی راه خائنان سخت است. هر شخصی با فراست با دانش عمل می کند ولی ابله بی عقلی را نشان می دهد. الچی شریر به بلا می ماند ولی قاصد امین تسلی می بخشد. بینوایی و ننگ نصیب کسی است که نصیحت را رد کند ولی کسی که مذمت را قبول کند محترم می شود. مرادی که حاصل شده باشد برای جان خوش است و دور شدن از بدی برای ابلهان زشت است. کسی که با خردمندان گردد خردمند می شود ولی کسی که با ابلهان جوره شود شکست می خورد. خطاکاران را بدی تعقیب می کند ولی عادلان مکافات نیک می یابند. نیکوکار به پسرانش میراث باقی می گذارد ولی ثروت خطاکار برای عادل
سرشته کرده می شود. در کشتزار بینوایان آذوقه بسیار است ولی از باعث بیسامانی نابود می شوند. کسی که چوب را دریغ دارد پسر خود را دوست نمی دارد ولی کسی که او را دوست دارد از بچگیش جزا می دهد. عادل برای سیری جانش می خورد ولی شکم شریران محتاجی می کشد. کتاب مثل‌های سلیمان باب 14. دوامی آن. حمد در شأن حکمتی که در حیات هر روزه ظاهر می شود. حکمت زن خانه و را بینا می کند ولی زن ابله با دست خود آن را ویران می کند. کسی که با راه راست رود ترسگار خداوند است ولی کسی که راههایش کج است او را خار می دارد. در دهان ابله نوده غرور است ولی لبهای خیرتمندان آنها را نگهبانی می کند. اگر برزگاوها نباشد آخر خالی است ولی از قوت برزگاو محصولات بسیار است. شاهد امین دروغ نمی گوید ولی شاهد کاذب سخنانی دروغ می بافد. مسخره باز حکمت می جوید و نمی یابد ولی برای عاقل دانش آسان است. از حضور شخص ابله دور شو وگرنه لبهای عاقلانه را نخواهی دانست. حکمت شخصی با فراست در فهمیدن راه اوست ولی بیعقلی ابلهان مکر است. بیعقلان را گناه میان رو است ولی در میان راستکاران حسن توجه. دل تلخی حسیات خود را می داند و در شادی وی بیگانه اشتراک ندارد. خانه شریران ویران می شود ولی خیمه راستکاران نشو و نما می یابد. راهی است که به نظر کس راست می نماید ولی عاقبتش راههای ممات است. در وقت خنده هم بعضاً دل کس درد می کند و شادی هست که عاقبتش اندوه است. کجدل از راههای خود سیر می شود و شخص نیک از عملیات خود. ساده دل به هر سخن ایمان می آورد ولی با فراست به هر قدم خود دقت می دهد. خردمند می ترسد و از بدی دور می شود ولی ابله پرغرور و خودپسند است. تند مزاج بیعقلی می کند و شخصی دسیسه‌کار نفرت انگیز است. نصیب ساده دلان بیعقلی است ولی دانش تاج با فراستان است. بدان نزد نیکان سرخم می ایستند و شریران پیش دروازه های عادلان. بینوا برای یار خود نیز نفرت انگیز است ولی ثروتدار دوستان بسیاری دارد. کسی که از یار خود نفرت دارد گناه می کند ولی خوشا کسی که خیرخواهی مسکینان است. آیا بداندیشان گمراه نمی شوند؟ ولی احسان و راستی با نیکاندیشان است. در هر کاری سخت نفع هست ولی پرگویی فقط سوی بینوایی می برد. تاج خردمندان ثروت آنهاست ولی توانگری ابلهان بیعقلی است. شاهد راستگوی جانها را خلاص می کند ولی شاهد مکار سخنانی دروغ می بافد. در خدا ترسی قلعه مستحکمی هست و وی برای فرزندانش پناهگاه می شود. خدا ترسی چشمه حیات است و از دامهای ممات دور می کند. شفقت پادشاه در بسیاری قوم است و شکست امیر در کمی قبیله است. صابر پرخیرد است ولی زودرنج بیعقلی را ظاهر می سازد. دل آرام حیات جسم است ولی حسد فساد استخوان هاست. کسی که بینوا را به تنگ آورد آفریننده او را خواری می دهد ولی کسی که به مسکین مرحمت می کند او را جلال می دهد. شریر برای بدی خود رد کرده می شود ولی عادل در وقت ممات خود نیز به خدا پناه می برد. حکمت در دل عاقل قرار می یابد ولی آنچه اندرون ابلهان است آشکار می شود. عدالت قوم را سربلند می گرداند ولی گناه ننگ قبیله هاست. توجه پادشاه بر بنده صاحب فهم است ولی خشم او بر کسی ننگاور. کتاب مثل‌های سلیمان باب 15. حکمت نجات است. گناه و ابلهی هلاکت است. جواب نرم غضب را فرو می نشاند ولی سخن سخت خشم را بر می انگیزد. زبان خردمندان دانش را زیبا می گرداند ولی دهان ابلهان بیعقلی را افاده می کند. چشمان خداوند در همه جاست
بدان و نیکان را مشاهده می نماید. چرب زبانی درخت حیات است، ولی بد زبانی شکستگی روح است. به عقل به نصیحت پدر خود به اعتنایی می نماید، ولی کسی که مذمت را رعایت کند با فراست است. در خانه عادل ثروت فراوان است، ولی در حاصل شریر مشقت است. لب‌های خردمندان دانش را پهن می نماید، ولی دل ابلهان چنین نیست. قربانی شریران نزد خداوند زشت است، ولی دعای راستکاران پسندیده اوست. طریق شریر نزد خداوند زشت است، ولی پیروی عدالت را او دوست می دارد. برای ترک کننده طریقت سزای بد مهیاست و بدخواه مذمت می میرد. دوزخ و اسفل السافلین پیش نظر خداوند است، علل خصوص دلهای بنی آدم. مسخره باز دوست نمی دارد که او را مذمت کنند، بنابراین نزد خردمندان نمی رود. دل شاد چهره را زیبا می گرداند، ولی از اندوه دل روح مایوس می شود. دل عاقل آرزومند دانش است، ولی دهان ابلهان از بیعقلی غذا می گیرد. تمام ایام مسکین بد است، ولی دلخوش را همیشه بزم است. دارایی کمی با خدا ترسی به از گنج بزرگ پرفتنه. طعام سبزوات در جایی که محبت باشد به از گاو آخوری که با آن عداوت باشد. شخصی تندمزاج نفاق می اندازد، ولی صابر جنجال را ساکت می کند. راه کاهل مانند خاربست است، ولی طریق راستروان هموار است. پسری با خیرت پدر را شاد می کند، ولی آدم ابله از مادر خود نفرت دارد. بیعقلی برای ابله شادمانی است، ولی شخصی خیرتمند با راه راست می رود. به مشورت نقشه ها ویران می شود، ولی با کمک مشاوران بسیار اجرا می یابد. شادی برای آدم در جواب دهان اوست، چه خوش است سخنی به موقع. طریق حیات صاحب فهم او را بالا می بردارد تا که از دوزخ پایان دور شود. خانه مغروران را خداوند خراب می کند، ولی مرزه بیوه را استوار می نماید. قصدهای بد نزد خداوند زشت است، ولی سخنان خوش برای او پاک است. حرام رزق خانه خود را ویران می کند، ولی کسی که از انعامها نفرت دارد زیست می کند. دل عادل برای جواب دادن فکر و خیال می کند، ولی دهان شریران بدیها را افاده می نماید. خداوند از شریران دور است، ولی دعای عادلان را می شنود. نور چشمان دل را شاد می کند، خبر خوش استخوانها را از ایلیک پر می کند. گوشی که پند حیات را شنود در میان خردمندان جایگیر می شود. کسی که نصیحت را رد کند از جان خود بیزار است، ولی کسی که پند را شنود حکمت پیدا می کند. خدا ترسی انتظام حکمت است و ما قبل جلال فروتنی است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 16. اعمال آدمان از خدا پوشیده نیست. اندیشه های دل از آن آدم است، ولی جواب زبان از جانب خداوند است. همه راه های آدم در نظر وی پاک است، ولی خداوند روح ها را می سنجد. کارهای خود را به خداوند بسپار و نقشه های تو موفقیت خواهد یافت. هر چیز را خداوند به مقصد آن موافق ساخته است و شریر را نیز برای روزی بد. هر کسی که دل مغرور دارد نزد خداوند زشت است. یقین است که بی جزا نمی ماند. گناه با احسان و راستی کفارت می شود و با خدا ترسی کس از بدی دور می شود. اگر راه های آدم به خداوند مقبول باشد، دشمنانش را نیز با وی آشتی می دهد. دارایی کمی با عدالت به از مادخیل فراوانی ناانصافانه. دل آدم راه او را نقشه می کشد، ولی خداوند قدم های او را روانه می نماید. حکم الهی بر لب‌های پادشاه است، دهان او در داوری سهو نمی کند.
شاهین ترازو و پله های درست آن از آن خداوند است. همه سنگ های کیسه نیز عملی اوست. کردار شریرانه نزد پادشاهان زشت است، چون که تخت با عدالت قایم است. لب‌های عدل گفتار به پادشاهان مقبول است و راستگویان را آنها دوست می‌دارند. غضب پادشاه ملک الموت است، ولی شخص خیرتمند آن را نرم می‌کند. در نور چهره پادشاه حیات است و حسن توجه او مثل ابر آخری بهار است. پیدا کردن حکمت از طلا خیلی بهتر است و پیدا کردن خرد از نقره افضلتر. راه راستکاران از بدی دور شدن است. کسی که راه خود را نگاه دارد، جان خود را نگهبانی می‌کند. ما قبل شکست غرور است و ما قبل نابراری هوابلندی. با فروتنان شکست نفس بودن به از تقسیم کردن غنیمت با مغروران. کسی که در کارهایش احتیاط کند فیض می‌یابد و خوشا کسی که به خداوند توکل می‌کند. دانادل عاقل نامیده می‌شود و شیرینی لب‌ها دانش را می‌افزاید. عقل برای صاحبان خود چشمه حیات است، ولی بی‌عقلی جزای بی‌عقلان است. دل خیرتمند دهان او را دانا می‌کند و بر لب‌های او چربگویی می‌افزاید. سخنان خوش شهد است که برای جان شیرین و برای استخوان‌ها شفا بخش است. راهی است که به نظر کس راست می‌نماید، ولی عاقبتش راه‌های ممات است. حرص مهنتکش برای او مهنت می‌کند، زیرا که اشتهای او را مجبور می‌نماید. شخصی سفیل بداندیش است و بر لب‌های او گویا که آتش سوزانی است. شخصی کج گفتار نفاق‌ها می‌اندازد و بدگوی دوستان را از هم جدا می‌کند. شخصی ظالم یار خود را فریفته می‌کند و او را با راه نادرست می‌برد. آن که چشمک می‌زند دسیسه خیال کرده می‌برارد. آن که لب‌های خود را می‌گزد بدی را به اتمام می‌رساند. تاج جلالت موی سفیدی است که آن در راه عدالت میسر می‌گردد. صابر به از بهادر و شخص خوددار به از شهرستان. سرعت در دامن پرتافته می شود، ولی هر نتیجه آن از خداوند است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 17. دوام آن. مقایسه کردن نیکی و بدی، حکمت و ابلهی. یک برده نان قاق با آسایشتگی به از خانه پر از گوشت قربانی ها که سرجنجال باشد. غلام صاحب فهم بر پسری ننگاور حکم فرما می شود و در میان برادران میراث را تقسیم می کند. بوته برای نقرس و کوره برای طلا، ولی دلها را خداوند می سنجد. بدکش به لب‌های تلبیسکار دقت می کند، قاضی به زبان فلاکتبار گوش می دهد. کسی که بینوا را تحقیر کند، آفریننده او را خواری می دهد. کسی که از هلاکت شاد شود بی جزا نمی ماند. تاج پیران پسران پسرانند و جلالت پسران پدر و مادر آنها. زبان کلانگب به ناکس نمی زیبد، علل خصوص زبان دروغگویی به ولی نعمت. انعام در نظر صاحبان آن سنگ گرانبهاست، به هر سو رو آورد موفقیت می یابد. کسی که گناه را روپوش کند طالب محبت است، ولی کسی که آن را تکرارا خاطر رسان نماید دوستان را از هم جدا می کند. یک عتاب به عاقل بیشتر تأثیر می کند نظر به صد قمچین به ابله. شریر فقط فتنه را طالب است و به مقابل او قاصد بیرحم فرستاده می شود. واخوردن با خرس بچه گم کرده برای آدم به از واخوردن با ابله در وقت بیعقلی وی. کسی که در عوض نیکی بدی کند از خانه وی بدی دور نمی شود. ابتدای نفاق مثل رخنه آب است، پیش از آن که جنجال اوج گیرد آن را ترک کن. سفید کننده شریر و عیبدار کننده عادل هر دویشان هم نزد خداوند زشتند. چرا ثروت در دست ابله باشد؟ برای خریدن حکمت او فهمی ندارد. دوست هر وقت دوست می دارد و برادر برای روز سخت تولد می شود.
آدمی به عقل دستی پیمان می دهد و به یار خود ضامین می شود. کسی که جنجال را دوست می دارد، گناه را دوست می دارد. کسی که هوا بلندانه دهان کشاید، طالب شکست است. کجدیل نیکویی نمی یابد و زبان کجگفتار به بلا گرفتار می شود. کسی که ابله را به دنیا آورد، برای اندوه خودی اوست و پدری فرزندی ناکس شاد نمی شود. دل شاد سلامتی می بخشد ولی روح غمگین ایلیک را خشک می کند. کریر رشوه را از کیسه بغلی می گیرد تا که راه های انصاف را تحریف نماید. حکمت در رو بروی شخص عاقل است ولی چشمان ابله در اقصای زمین است. پسر ابله برای پدر خود علم و برای مادر خود تلخی می باشد. جریمه نهادن بر عادل نیز خوب نیست. علل خصوص زدن نجیبان از برای راستکاری. صاحب دانش سخنان خود را باز می دارد و شخص خیرتمند خونسرد است. به عقل نیز اگر خاموش نشیند خیرتمند حساب می یابد. کسی که لبهای خود را بندد عاقل است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 18. دوام آن. خودکام طالب هوس است و ضد هر زیرکی قیام می کند. ابله خرد را دوست نمی دارد بلکه فقط دل خود را می خواهد ظاهر سازد. با آمدن شریر نفرت هم می آید و با بدنامی شرمندگی. سخنان دهان آدم آبهای چقور است، سیلاب است که از چشمه حکمت جاری است. روی بینی کردن به شریر یا روا ندیدن داوری به عادل خوب نیست. لبهای ابله با جنجال می آید و دهان او سبب زنازنی می شود. دهان ابله برای او تهلوک است و لبهای او برای جان او دام است. سخنان بدگوی مثل طعام‌های لذیذ است و آنها اندرون باطن فرو می رود. کسی که در کار خود تنبل باشد برادری خرابکار است. اسم خداوند برج قوت است. عادل سوی آن می دود و پناه می یابد. دارایی ثروتدار شهر مستحکمی اوست و در خیال او مثل حصار بلند است. قبل از شکست دل کس غرور می کند و ما قبل جلال فروتن است. کسی که ناشنیده جواب گرداند به عقل است و این برای او ننگ است. روح آدم بیماری او را می بردارد. ولی روح اگر افسرده باشد کیست که تواند آن را بردارد؟ دل عاقل دانش پیدا می کند و گوش خردمندان طالب دانش است. انعام آدم برای او وسعت مهیا می کند و او را سوی بزرگان هدایت می نماید. نخستین در دعوای خود حق می نماید ولی حریف او می آید و او را تفتیش می کند. قرعه به ستیزه ها خاتمه می دهد و دعواگران را از هم جدا می کند. برادری رنجیده از شهر مستحکم استوارتر است و ستیزه ها به غلقه های قصر مانند است. از میوه دهان آدم بطن او پر می شود. از محصول لبهای خود او سیر می شود. ممات و حیات در دست زبان است و دوستداران آن میوه آن را می خورند. کسی که زنی صالحه داشته باشد نیکبختی پیدا کرده است و از جانب خداوند فیض یافته است. بینوا بازاری سخن میراند ولی ثروتدار با درشتی جواب میدهد. یارانی هستند که به شکست میرسانند ولی دوستی است که از برادر محکمتر میچسبد. کتاب مثل‌های سلیمان باب 19. دوام آن. ابلهی و کاهلی ضرر دارد. بینوایی که با راه راست خود روان است به از کجگفتاری که ابله باشد. بی‌پرواگی جان هم خوب نیست و کسی که با پایهای خود شتابد پیش پا می خورد. بی‌عقلی آدم راه او را کج می کند ولی دل او از خداوند گیله‌مند می شود. ثروت یاران بسیار را همراه می کند ولی بینوا از یار خود جدا می شود. شاهد کاذب به جزا نمی ماند و کسی که سخنان دروغ بافد رها نمی شود.
بسیار کسان دیدار ولی نعمت را طالبند و همه یاری شخص انعامده هستند. همه برادران بینوا از او نفرت می کنند، علل خصوص یارانش از او دور می شوند. از پی وعده هاشان می دود اما نیستند. کسی که حکمت پیدا کند جان خود را دوست می دارد، کسی که خرد را نگاه دارد فیض می یابد. شاهد کاذب به جزا نمی ماند و کسی که سخنان دروغ بافد به هلاکت می رسد. به ابله عیش و طرب نمی زیبد، علل خصوص به غلام حکمرانی بر میران. عقل آدم خشم او را باز می دارد و از بدکاری چشم پوشیده گذشتن جلالت اوست. غضب پادشاه مثل غرش شیر جوان است و حسن توجه او مثل شبنم است بر علف. پسر ابله فلاکت است برای پدر و ستیزه های زن مثل چکچک شلقین است. خانه و دارایی میراث پدران است، ولی زنی صاحب فهم از جانب خداوند است. کاهلی کس را خواب‌آلود می‌گرداند و شخص تنبل گرفتار گرسنگی می‌شود. کسی که احکام را رعایت کند جان خود را نگهبانی می‌نماید، ولی کسی که بر راه‌های خود بی‌اعتنایی کند به هلاکت می‌رسد. کسی که به بینوا مرحمت کند به خداوند قرض می‌دهد و او مکافات نیکی و را به وی ادا می‌کند. پسر خود را جزا ده هنوز که امید هست و از گریه او جان خود را نکاهان. پرخشم البته جزا می بیند، چون که اگر او را رها نمایی باز هم جزا دادن لازم می شود. مشورت را بشنو و نصیحت را قبول نما تا که عاقبت تو خیرتمند شوی. در دل آدم فکرها بسیار است، ولی فقط نقش خداوند به عمل می آید. افتخار آدم احسانکاری اوست و بینوا به از شخص کذاب. خدا ترسی باعث حیات است و ترسگار در نیکی ساکن است و از هر بدی ایمن است. کاهل دست خود را در طبق می اندازد و آن را حتی به دهان خود نمی برد. مسخره باز را شلاق زنی ساده دل هوشیار می شود. عاقل را مذمت نمایی نصیحت را درک می کند. پسر ننگاور و بی‌عار پدر را تاراج می کند و مادر را می راند. ای پسرم، شنیدن پند را بس کن اگر از سخنان دانش دور می شده باشی. شاهد سفیل داوری را تمسخر می کند و دهان شریران تلبیس را فرو می برد. قصاص ها برای مسخره بازان مهیاست و ضرب ها برای جسم ابلهان. کتاب مثل های سلیمان باب 20. آگاهی و پندها. شراب مسخره می دارد، بوزه تلاطم می کند و هر کی سرگرم آن گردد خردمند نمی شود. هیبت پادشاه مثل غرش شیر جوان است، کسی که او را به خشم آورد جان خود را در خطر می ماند. از جنجال دور شدن برای آدم شرف است، ولی هر شخص بی عقل منشأ می کند. کاهل زمستان شدگار نمی کند و در موسم درفت طالب حاصل می شود و نمی یابد. اندیشه دل آدم آبهای چقور است، ولی شخص خردمند آنها را می کشد. بسیار کسان به شخص احسانکار دچار می آیند، ولی کیست که تواند شخص امین را بیابد؟ عادل در بی‌عیبی خود رفتار می کند، خوشا پسران او بعد از او. پادشاه که بر کرسی داوری می نشیند با نگاه چشمان خود هر بدی را پراکنده می کند. کیست که تواند بگوید دل خود را تازه کردم، از گناه خود پاک شدم؟ سنگ های دیگر اندازه های دیگر هر دویش هم نزد خداوند زشت است. بچه نیز از روی کارهایش شناخته می شود که آیا رفتارش پاک و راست است یا نه. گوش شنوا و چشم بینا هر دویش را هم خداوند آفریده است. خواب را دوست ندار، مبادا بینوا گردی. چشمانت را باز کن تا که از نان سیر شوی. خریدار می گوید بد است، ولی پس از رفتن خود از خریدش فخر می کند. طلا و جواهر بسیاری هست،
ولی لبهای عاقلانه از هر چیز گرانبهاتر است. لباس او را بگیر چون که به بیگانه ضامین شده است و از او که ضامین شخص غیر است گرو بگیر. نان حرام به کس شیرین است ولی بعد دهان او از سنگریزه پر می شود. نقشه ها با مشورت به عمل می آید و تو با تدبیر سازی جنگ بکن. خبرکش سر را آشکار می کند، پس تو با دهن یله علاقه نکن. کسی که پدر و مادر خود را دشنام دهد، چراغش در تاریکی ظلمات خاموش می شود. میراثی که در اول با آسانی به دست آمده باشد، عاقبتش با برکت نمی شود. نگوی برای بدی انتقام می گیرم. و خداوند توکل نما و او تو را نجات می دهد. سنگ های دیگر نزد خداوند زشت است و ترازوی نادرست خوب نیست. قدم های کس از جانب خداوند است، پس آدمیزاد چگونه تواند راه خود را بفهمد؟ چیزی را سبک فکرانه مقدس خواندن و بعد از نظر ملاحظه کردن دام است برای آدمیزاد. پادشاه خردمند شریران را پراکنده می کند و چرخ را بر آنها می گرداند. روح آدم چراغ خداوند است که تمام باطن را می سنجد. احسان و راستی پادشاه را نگهبانی می کند و او تخت خود را با احسان تقویت می دهد. جلالت جوانان قوت آنهاست و شفقت پیران موی سفیدشان. جراحت های شلاق دوای شخص بدکار است و ضربولت که اندرون بطن فرو می رود. کتاب مثل های سلیمان باب 21 دوام آن. اراده خدا دل آدمان را هدایت می نماید. دل پادشاه مثل جویهای آب در دست خداوند است. آن را او به هر کجا که خواهد روانه می کند. هر راه آدم در نظر وی راست است ولی خداوند دلها را می سنجد. رعایت کردن عدل و انصاف نزد خداوند مقبولتر از قربانی است. چشمان هوا بلندانه و دل پرغرور منبع گناه شریران است. ملاحظه های شخص غیرتمند یقینا نحوآور است ولی هر شتابکار یقینا گرفتار بینوایی می شود. پیدا کردن گنج ها با زبان دروغگوی سعی بیهوده طالبان ممات است. ظلم شریران آنها را به هلاکت می رساند چون که از رعایت انصاف دست کشیدند. راه کسی که از عدل بیگانه است پر از دسیسه هاست ولی هر کی پاک باشد عمل او راست است. زیستن در گوشه بام به از زیستن با زنی ستیزکار در خانه فراخ. جان شریر بدی را آرزو می کند. در نظر او یارش هم احترام ندارد. هنگامی که مسخره باز جزا یابد، ساده دل خردمند می شود. و هنگامی که خردمند صاحب فهم گردد، او دانش پیدا می کند. عادل به خانه شریر می نگرد که چگونه شریران به بلا گرفتار می شوند. کسی که گوش خود را از فیغان بینوا بسته باشد، خودش نیز فریاد زند فریادرس نمی یابد. انعام نهانی خشم را فرو می نشاند و رشوه کیسگی غضب سخت را. رعایت انصاف شادمانی برای عادلان و ترس و هراس برای بدکرداران است. آدمی که از راه خرد دور شده باشد، در جماعت مردگان ساکن می شود. کسی که عیش و عشرت را دوست دارد، بینوا می شود. کسی که شراب و روغن را دوست دارد، ثروتدار نمی شود. برای عادل شریر فدیه می شود و برای راستکاران خائن. زیستن در زمین بادیه به از زیستن با زنی ستیزکار و خشمگین. مخزن دلپذیر و روغن در مسکن خردمند است ولی آدم ابله آنها را اسراف می نماید. کسی که عدالت و مرحمت را رعایت کند، حیات، عدالت و جلال می یابد. خردمند به شهر زورآوران می درآید و قلعه امید آنها را به خاک یکسان می کند. کسی که دهان خود و زبان خود را نگاه دارد، جان خود را از مصیبت ها محافظت می کند. بدقصد هوا بلند که مسخره باز نام دارد، با غضب بدقصدانه عمل می کند.
حریصی کاهل او را می کشد چون که دستهای او کار کردن نمی خواهد. هر روز او پیوسته حریصی می کند ولی عادل می دهد و دریغ نمی دارد. قربانی شریران زشت است، علل خصوص وقتی که آن را با نیت بد بیارند. شاهد کاذب به هلاکت می رسد ولی سخن شخصی با فهم هرگز قطع نمی شود. شخصی شریر چهره خود را به شر می گرداند ولی راستکار راههای خود را می سنجد. حکمت نیست و خرد نیست و مشورت نیست بر خلاف خداوند. اسب برای روز جنگ تیار است ولی ظفر از جانب خداوند است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 22 دوام آن. درباره نام نیک. نام نیک به از ثروت بزرگ و مهربانی به از نقره و طلا. ثروتدار و کمبغل با همدیگر وا می‌خورند. هر دویشان را خداوند آفریده است. شخصی با فراست مصیبت را می‌بیند و پنهان می‌شود ولی ساده دلان گذشته می‌روند و جزا می‌یابند. پاداش فروتنی و خداترسی ثروت و جلال و حیات است. خارها و دامها در سر راه تلبیسکار است. کسی که از آنها دور شود جان خود را نگهبانی می‌کند. بچه را با راهی که به او موافق است تربیت نما. پیر شود هم از آن دور نمی شود. ثروتدار بر کمبغلان حکمرانی می کند و قرضدار غلام قرضخواه می گردد. کسی که تخم بیدادی کارد بدی می درود و عصای غضبش او را نیست و نابود می کند. سخی برکت می یابد چون که از نان خود به کمبغل می دهد. مسخره باز را بیران و ستیزه دور می شود و نیزا و ننگ خاتمه می یابد. دوستی پاکدل که لبهای خوش دارد پادشاه یاری اوست. چشمان خداوند دانش را نگهبانی می کند ولی سخنان خائن را برهم می دهد. کاهل می گوید شیر در بیرون است، در میان کوچه ها کشته می شوم. دهان زنان زیناکار جری چقور است. کسی که به نفرین خداوند گرفتار شده باشد در آن می افتد. بیعقلی به دل نوجوان بسته شده است. چوب ادب آن را از وی دور می کند. کسی که کمبغل را برای افزایش ثروت خود استثمار کند و کسی که به ثروتدار بخشش دهد بینوا می شود. گوش خود را خم کرده سخنان خردمندان را بشنو و دل خود را به تعلیم من مایل نما. زیرا خوش است که اگر آنها را در باطن خود نگاه داری و آنها بر لبهای تو نیز باشد. برای آن که به خداوند توکل نمایی امروز تو را نیز آگاه کردم. آیا به تو مقاله های را ننوشتم که پر از مشورت ها و دانش است؟ تا که تو را از حقیقت سخنان راستی آگاه کنم و تو سخنان راستی را به فرستندگان خود برسانی. بینوا را تاراج نکن زیرا که وی بینواست و مسکین را در محکمه آزار نده. چون که خداوند دعوای آنها را داوری می کند و جان تاراجگران آنها را به تاراج می دهد. با خشمگین یار نشو و با شخصی تندمزاج علاقه نکن. مبادا راههای او را یاد گیری و جان خود را به دام آوری. از جمله کسانی نباش که دستی پیمان می دهند و برای قرضها ضامن می شوند. مادامی که تو چیزی برای ادا کردن نداری، پس چرا بستری تو را از تگ تو بگیرد؟ مرزه قدیمی را که پدران تو مقرر کردند نکوچان. آیا شخصی در کار خود چابک را دیده ای؟ وی نزد پادشاهان می ایستد، نزد سفیلان نمی ایستد. کتاب مثل‌های سلیمان باب 23 دوام آن. درباره حکمت حیات و پارسایی. وقتی که با حاکم به خوراک خوردن بنشینی، با آنچه پیش نظر توست به خوبی دقت نما و کارد در حلقوم خود بمان اگر آدمی پرخور باشی. طعام‌های لذیذ او را طمع نکن چون که این خوراک نظر فریب است. برای ثروت غون کردن زحمت نکش. تدبیر سازی های خود را ترک نما. آیا می‌خواهی چشمان خود را به آن بدوزی
و حالان که آن غایب شده است، زیرا که آن برای خود بالها می سازد و مثل عقاب به آسمان پریده می رود. خوراک بخیل را نخور و طعامهای لذیذ او را طمع نکن، زیرا چگونه ای که او در دل خود ملاحظه می کند، خودش نیز همان گونه است. بخور و بنوش میگوید او به تو، ولی دل او با تو نیست. لقمه ای که خورده قی میکنی و سخنان نیک خود را برباد میدهی. به گوش ابله گپ نزن، چون که از سخنان عاقلانه تو نفرت دارد. مرزه قدیمی را نکوچان و به کشزار یتیمان داخل نشو، چون که رها کننده آنها با قدرت است. او دعوای آنها را با تو داوری میکند. دل خود را به نصیحت مایل نما و گوش خود را به سخنان عاقلانه. از بچه جزا را دریغ ندار، اگر او را با چوب زنی نمی میرد. تو او را با چوب میزنی و جان او را از دوزخ خلاص میکنی. ای پسرم، اگر دل تو با خیرت شود، دل من نیز شاد میگردد و باطن من خرسند می شود وقتی که لبهای تو براستی سخن راند. بگذار دل تو از گناهکاران حسد نبرد، بلکه از آنهایی که همیشه ترسگاری خداوند باشند. چون که در حقیقت عاقبت است و امید تو برباد نرفته است. ای پسرم، بشنو و خیرتمند باش و دل خود را به راه راست هدایت نما. در میان مستان نباش و در میان آنهایی که از حد زیاد از گوشت خوری لذت میبرند، چون که مستان و پرخوران بینوا میشوند و سیرخوابی ژنده پوش میگرداند. و پدری خود که تو را به دنیا آورده است گوش انداز و از مادری خود برای پیر شدنش نفرت نکن. راستی را بخر و آن را نفروش، حکمت، خلق و ادب و خیرت را نیز. پدری شخص عادل خرسندی می کند و کسی که خیرتمند را به دنیا آورده است از وی شاد می شود. بگذار پدری تو و مادری تو شاد شوند و کسی که تو را به دنیا آورده است خرسندی کند. ای پسرم، دل خود را به من ده و چشمان تو بگذار راههای مرا رعایت کند. چون که فاحشه جری چقور است و زن زیناکار چاه تنگ. و یقینا مثل راهزن کمین می گیرد و خائنان را در میان مردم افزون می کند. آه از آنی کیست؟ آه از آنی کیست؟ ستیزه ها از آنی کیست؟ اندوه از آنی کیست؟ جراحت های به سبب از آنی کیست؟ چشمان سرختاب از آنی کیست؟ از آنهایی است که پیوسته شراب می نوشند و برای چشیدن شراب داروواردار می آیند. و شراب نظر ندوز که چگونه سرخچه می تابد، چگونه در قدح موج می زند، چگونه به ملال به گلو می رود. لیکن عاقبت مثل مار می گزد و مثل افعی زهر می زند. چشمان تو منظره های عجیب و غریب می بیند و دل تو به کج گفتاری مایل می شود. و تو مثل کسی می شوی که در میان جای بحر خوابیده باشد و مثل کسی که بر سر ستون کشتی خوابیده باشد و می گویی مرا زدند ولی درد را حس نکردم، مرا کوفتند ولی نفهمیدم. وقتی که بیدار شوم باز و باز همان چیز را جستجو می کنم. کتاب مثل‌های سلیمان باب 24 دوام آن. به طور مخصوص درباره صبر و التفات. از کسانی بد حسد نبر و با آنها بودن را هوس نکن، چون که دل آنها در فکر تاراج است و لب‌های آنها درباره خباثت سخن می‌راند. خانه با حکمت بنا می‌یابد و با خیرت برقرار می‌گردد و با دانش حجره‌ها از هر نوع مال و ملک گرانبها و دلپذیر پر می‌شود. مردی خیرتمند با اقتدار است و شخص دانشمند با قوت خود جسور است. چون که با تدبیر سازی می توانی برای خود جنگ کنی و ظفر از مشورتچیان بسیار است. حکمت برای بیعقل از حد زیاد بلند است. نزد دروازه او دهان خود را نمی گشاید. کسی که بدی را نیت کند او را دسیسه کار می نامند. نیت بیعقلی گناه کردن است و مسخره باز برای آدمان زشت است. اگر در روز تنگی ضعیف دل باشی
قوت تو کم است. آنهایی را که برای ممات گرفته شدند خلاص کن و محکومان قتل را کاش که محفوظ می داشتی. اگر گویی که این را ندانستم، سنجنده دلها آخر می فهمد و نگهبان جان تو می داند و به آدم موافق اعمال وی پاداش می دهد. ای پسرم، عسل را بخور چون که خوب است و شهد را چون که برای کام تو شیرین است. چنین است آموختن حکمت برای جان تو اگر آن را به دست آوری آینده داری و امید تو برباد نمی رود. ای شریر، بر مسکن عادل کمین نگیر، آرامگاه او را بی‌ضابطه نکن، زیرا که عادل 7 مراتبه افتد هم می خیزد، ولی شریران گرفتار بلا می شوند. وقتی که دشمن تو فرو غلطد شادی نکن و هنگامی که وی به ناکامی دچار شود بگذار دل تو به وجد نآید. مبادا خداوند این را بیند و این در نظر او بد نماید و او غضب خود را از وی برگرداند. از بدکیشان در قهر نشو و از شریران حسد نبر، چون که شخص بد آینده ندارد، چراغ شریران خاموش می شود. ای پسرم، از خداوند و پادشاه بترس، با عصیانگران علاقه نکن، چون که ناگهان هلاکتشان می آید و مصیبتی را که از جانب هر دوی آنهاست کیست که بداند. اینها نیز گفتار خردمندان است. روی بینی کردن در داوری خوب نیست. کسی که به شریر گوید تو عادل هستی، قومها به وی لعنت خواهند خواند، قبیله ها از وی نفرت خواهند کرد. ولی آنهایی که او را مذمت می کنند خرسند خواهند شد و برکت خیرخواهی بر آنها خواهد آمد. کسی که با سخنان درست جواب گرداند لبها را می بوسد. برای کار خود در بیرون تدارک نما و آن را در کشتزار خود به ترتیب آور و بعد خانه خود را نیز بینا بکن. و ضد یار خود شاهد ناحق نباش. چرا با لبهای خود می خواهی فریب دهی؟ نگوی چگونه ای که وی به من رفتار کرد من نیز به وی همان گونه رفتار می کنم. و این آدم موافق کردارش پاداش می دهم. از کشتزار شخصی کاهل می گذشتم و از تاکزار آدمی بیعقل و اینک همه این را خارها زیر کرده است. رویش را گزنه پوشیده است و تواره سنگینش ویران شده است. و من نظر کردم، دقت دادم، دیدم، سبق گرفتم. اندک خواب، اندک غنب، اندک دست در بغل خوابیدن. ولی بینوایی تو مثل راهزن خواهد آمد و محتاجی تو مانند شخص یراقناک. کتاب مثل‌های سلیمان باب 25. دوام آن. آبرو مکافات حکمت است. اینها نیز مثل‌های سلیمان است که آدمان حزقیاه پادشاه یهودا جمع آوردند. پوشیده داشتن کار جلال خداست و تفتیش کردن کار جلال پادشاهان است. چنان که آسمان از جهت بلندیش و زمین از جهت عمقش باشد، آنچنان دل پادشاهان تفتیش ناپذیر است. غش را از نقره دور کن و ظرف نزد زرگر پیدا می شود. شریر را از حضور پادشاه دور کن و تخت او بر عدالت برقرار می گردد. در حضور پادشاه کلانیگری نکن و در جای بزرگان نیست، چون که بهتر است به تو بگویند بالاتر بنشین از این که به حضور کلان شونده که چشمانت او را دیده است تو را پایانتر فرارند. برای جنجال خیزاندن شتاب نکن، زیرا در آخر آن وقتی که تو را یاری تو رسوا کند چی کار میکنی؟ جنجال خود را با یار خود بکن، ولی سیری شخص دیگر را آشکار نکن. مبادا کسی که بشنود تو را مذمت نماید و بهتان تو بماند. سخنی که در مفقهش گفته شده باشد مثل سیب‌های زرین است که کندکاری‌های نقره دارند. پند خردمند برای گوش شنوا مثل گوشواره طلا و زیور زری سرخ است. حاسد امین برای فرستندگان خود مثل سلقینی برف در روز درو است، چون که جان آقایان خود را قوت می بخشد. کسی که از انعام‌های بر دروغ فخر کند مثل ابرها و شمال بیباران است.
با صبوری میر را به مرحمت مایل کردن ممکن است و زبانی نرم استخوان را می شکند. اگر عسل یافتی به قدر کافی بخور، مبادا از حد زیاد از آن سیر شده قی کنی. پای خود را از زود زود رفتن به خانه یار خود نگاه دار، مبادا از دیدار تو سیر شده از تو نفرت کند. کسی که به ضد یار خود شهادت دروغ دهد، مثل تبرزین و شمشیر و تیری تیز است. امید بستن به خائن در روزی سخت، مثل دندان لیقانک و پای لغزنده است. سرودن غزلها برای دل غمگین مثل کشیدن لباس در روزی سرد و ریختن سرکه بر جراحت است. اگر دشمن تو گرسنه باشد شکم او را سیر کن و اگر تشنه باشد به او آب ده. زیرا که با چنین رفتارت بر سر او آتش پاره ها فرو خواهی ریخت و خداوند به تو پاداش خواهد داد. باد شمالی باران را به وجود می آورد و زبان بهتانگوی چهره های خشمگین را. زیستن در گوشه بام به از زیستن با زنی ستیزکار در خانه فراخ. خبر خوش از کشوری دور مثل آب سرد برای جان خسته است. عادلی که پیش شریر فرو می غلطد مثل چشمه لایالود و منبع ویران است. بسیار عسل خوردن خوب نیست و جلال آن است که کس جلال خود را محدود نماید. کسی که بر روی خود حاکم نیست مثل شهر ویرانه‌ای به حصار است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 26 دوام آن. کاهلان و دروغگویان سزاوار آبرو نیستند. چنان که برف در تابستان و باران در موسم درو باشد، آنچنان عزت به ابله مناسب نیست. چنان که مرغک می پرد، چنان که فراشتروک پرواز می کند، آنچنان لعنت ناحق به نشان نمی رسد. خمچین برای اسب است، خلچوب برای خر و چوب برای تخت پشت ابلهان. به ابله موافق به عقلی وی جواب نده، مبادا تو نیز به وی مانند شوی. به ابله موافق به عقلی وی جواب ده، مبادا به نظر خودش خیرتمند نماید. کسی که به ابله سپارش دهد و پایهای خود نقصان می رساند خود را به عذاب می ماند. چنان که ساقهای پای لنگ پیچ و تاب می خورد، آنچنان مثل در دهان ابلهان است. کسی که ابله را عزت کند مثل کسی است که سنگ در فلخمان بماند. چنان که در دست مست خار می درآید، آنچنان مثل در دهان ابلهان است. آقا همه چیز را ویران می کند اگر ابله را کیرا کند و یا راهگذران را کیرا کند. چنان که سگ به قی خود برمی گردد، آنچنان ابله به عقلی خود را تکرار می کند. آیا شخصی را دیده ای که در نظر خودش خیرتمند است؟ امید از ابله نظر به وی بیشتر است. کاهل می گوید شیر در سری راه است، اسد در میان کوچه هاست. دروازه به عاشق معشوقش می گردد ولی کاهل بر بسترش. کاهل دست خود را در طبق می اندازد و از بردن آن به دهان خود مانده می شود. کاهل در نظر خود خیرتمندتر است از 7 کسی که با ملاحظه جواب می دهند. کسی که به جنجال دیگران دخالت کند مثل راهگذر است که سگ را از گوشهای آن بدارد. چنان که کسی شوخی کنان شراره های آتش و تیرهای مرگاور می اندازد. آنچنان است شخصی که یاری خود را فریب دهد و گوید من فقط شوخی کردم. هیزم نباشد آتش خاموش می شود و بدگویی نباشد که تیزه ساکت می شود. چنان که انگیش برای آتش پاره ها و هیزم برای آتش است، آنچنان شخص ستیزکار برای جنجال خیزاندن است. سخنان بدگوی مثل طعام‌های لذیذ است و آنها اندرون باطن فرو می رود. چنان که غش نقره بر ظرف سفالین اندوده می شود، آنچنان لب‌های آتشبار و دل پرکینه است. بدخواه با لب‌های خود چشم‌بندی می کند ولی در باطن خود مکر را جای می دهد.
با آواز نرم گپ زند هم به سخن او باور نکن، چون که 7 زشتی در دل اوست. کینه او با نیرنگ روپوش شود هم، عاقبت بدی او در میان جماعت آشکار می گردد. کسی که چاه کند خودش در آن فرو می غلطد و کسی که سنگ غیلاند آن به خودش بر می گردد. زبان دروغگوی به کسانی که نیش می زند کینه دارد و دهان تملقگوی دام می نهد. کتاب مثل‌های سلیمان باب 27. دوام آن. آگاهی از خودستایی. از روز فردا فخر نکن، زیرا نمی‌دانی که در یک روز چه حادثه روی می‌دهد. بگذار تو را دیگری ستایش نماید، نه اینکه دهان خودت. بیگانه، نه اینکه لب‌های خودت. سنگ گران است و ریگ وزنین، ولی خشم شخصی بی‌عقل از هر دوی آنها گرانتر است. غضب بی‌رحم است و خشم مثل سیلاب، ولی کیست که تواند پیش رشک ایستادگی کند؟ مذمت آشکار به از محبت پنهانی. طعنه های دوست صمیمی است، ولی بوسه های بدخواه بسیار است. جان سیر از شهد هم نفرت می کند، ولی برای جان گرسنه هر تلخی شیرین است. چنان که مرغک از لانه خود آواره می شود، آنچنان است کسی که از مکان خود آواره شود. روغن و عطر دل را شاد می کند و شیرینی یار از مشورت جانی است. یاری خود و یاری پدری خود را ترک نکن و در روز مصیبت خود به خانه برادری خود نرو. همسایه نزدیک به از برادری دور. ای پسرم، با خیرت باش و دل مرا شاد گردان، تا که من به بدگویی خود توانم جواب دهم. شخصی با فراست مصیبت را می بیند پنهان می شود. ساده دیلان گذشته می روند و جزا می یابند. لباس او را بگیر، چون که به بیگانه ضامن شده است و از او که ضامن شخص غیر است گرو بگیر. کس اگر صبح دم بر محل خسته یاری خود را با آواز بلند تبریک گوید، این برای وی لعنت حساب می یابد. چکچک شیلقین بام در روز باران وزن ستیزکار برابر است. کسی که خواهد ورا نهان دارد مثل کسی است که می خواهد باد را نهان دارد، یا روغنی را که در کف راست خود نگاه داشته باشد. آهن آهن را تیز می کند، همچنین آدم سیمای یاری خود را پرداز می دهد. کسی که به درخت انجیر نگاه بین کند میوه آن را خواهد خورد. همچنین کسی که آقای خود را نگاهداری کند عزت خواهد یافت. چنان که در آب چهره عکس چهره باشد، آنچنان دل آدم عکس آدم است. اسفل السافلین به اعدام سیر نمی شوند، همچنین چشمان آدم سیر نمی شود. بوته برای نقره است و کوره برای طلا، ولی آدم از روی تعریف او آزموده می شود. اگر به عقل را در هاون، در میان دان و دون با هاون دسته بکوبی، به عقلی وی از وی جدا نمی شود. از احوال چاروای خود به خوبی خبردار باش و رمه ها غمخواری نما، زیرا که ثروت ابدی نیست، تاج هم مگر از نسل به نسل است. وقتی که علف از نظر غایب شد و سبزه نیش زده برآمد و گیاهای کوهی غنداشته می شود. گوسفندان برای لباس توست و تکه ها برای نرخ زمین و شیر بزها برای خوراک تو، برای خوراک اهل بیت تو و برای رزق و روزی کنیزان تو کافی است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 28. دوام آن. عزت به پارسایان، لعنت به شریران. شریران می گریزند در صورتی که تعقیب کننده نیست، ولی عادلان مثل شیر دلیرند. وقتی که مملکت عصیان کند، سردارانش بسیار می شوند، ولی به واسطه آدمی با خرد و دانا عمر آن دراز می گردد. بینوایی که به منصب عالی رسیده و مسکینان ظلم کند، مثل باران سیل است که غله‌دان را شسته می برد.
ترک شریعت شریران را ستایش می نمایند، ولی رعایت کنندگان شریعت با آنها مخالف می برآیند. مردم بدرفتار انصاف را نمی فهمند، ولی طالبان خداوند آن را همیشه می فهمند. بینوایی که با راه راست خود روان است، به از کجروی که ثروتدار باشد. نگاه دارنده شریعت پسری با فهم است، ولی جوره شکم پرستان پدر خود را رسوا می کند. کسی که ثروت خود را با سود و ربا افزون نماید، آن را برای خیرخواه مسکینان غن می کند. کسی که گوش خود را از شنیدن شریعت دور کند، دعای وی نیز زشت است. کسی که راستکاران را گمراه کرده به راه بد اندازد، خودش در چاه خود فرو می غلطد، ولی بی‌عیبان میراث نیکو پیدا می کنند. شخص ثروتدار در نظر خود خیرتمند است، ولی بینوای با فهم او را خوب می شناسد. وقتی که عادلان شاد شوند، افتخارمندی بزرگ است، ولی وقتی که شریران مرتبه یابند، مردم نایاب می شوند. کسی که جنایت‌های خود را پنهان دارد، موفقیت نمی یابد، ولی کسی که اقرار شود و آنها را ترک کند، سزاوار رحم می گردد. خوشا کسی که همیشه از گناه می ترسد، ولی کسی که دل خود را سخت کند به بلا گرفتار می شود. حاکم شریر بر قوم بینوا مثل شیر غران و خرس تشنه جگر است. سردار نافهم بسیار ستم می کند، دشمن رشوه عمر خود را دراز می کند. آدمی که خونی کسی به گردنش باشد تا به گور می گریزد، زینهار کسی او را دستگیری نکند. راسترو رها می شود، ولی کجرو یک باره فرو می غلطد. کسی که زمین خود را کار کند از نان سیر می گردد، ولی کسی که از پی کارهای هیج و پوچ شود از بینوایی سیر می گردد. شخص امین برکت بسیار می یابد، ولی کسی که از پی ثروت شتاب کند به جزا نمی ماند. روی بینی کردن خوب نیست، از برای یک بردنان هم کس جنایت می کند. بخیل از پی ثروت می شتابد و نمی داند که بینوایی به سر او می آید. شخصی که آدمی را مذمت کند، عاقبت بیشتر پسند می آید نظر به شخصی که با زبانش تملق نماید. کسی که پدر و مادر خود را تاراج کرده می گوید که این گناه نیست، شریک شخصانی ضررآور است. طمعکار نظام می اندازد، ولی کسی که به خداوند توکل نماید نیک روز می گردد. کسی که از خودش دلپور باشد ابله است، ولی کسی که با خیرت رفتار کند رها خواهد شد. کسی که به مسکین یاردم دهد محتاجی نخواهد کشید، ولی کسی که چشمان خود را پوشاند به لعنت بسیار دچار خواهد شد. وقتی که شریران مرتبه یابند مردم پنهان می شوند، ولی وقتی که آنها نیست شوند عادلان افزایش می یابند. کتاب مثل‌های سلیمان باب 29. دوام آن: حکمت نیکویی می آورد، گناه و شرارت به هلاکت برده می رساند. شخصی که مذمت‌ها را شنیده گردن کشی کند، و ناگاه شکست خواهد خورد و او را پناهگاه نخواهد بود. وقتی که عادلان حاکم باشند، قوم شاد می گردند، ولی وقتی که شریر حکم فرما شود، قوم آه و ناله می کنند. کسی که حکمت را دوست دارد، پدری خود را شاد می کند، ولی فاحشه باز دارایی خود را اسراف می نماید. پادشاه مملکت را با عدل و انصاف استوار می گرداند، ولی شخصی که باج و خراج زیاد می ستاند، آن را خراب می کند. شخصی که به یار خود تملق گوید، به پایهای وی دام می نهد. شریر به دام جنایتش گرفتار خواهد شد، ولی عادل دلخوشی و خرسندی می کند. عادل به دعوای بینوایان دقت می دهد، شریر به آن سرفهم نمی رود. مردم مسخره باز شهر را به شور می آورند، ولی خیرتمندان جدال را خاموش می کنند. اگر شخصی خیرتمند با شخصی بیعقل محاکمه نماید، بیعقل گاه به خشم می آید و گاه می خندد و او را آرامش نیست.
خونخوران از شخص بی‌عیب نفرت دارند، ولی راستکاران عافیت جان او را خواهانند. ابله تمام خشم خود را بیرون می آورد، ولی خیرتمند آخرالامر آن را ساکت می کند. اگر حاکم به سخنان دروغ گوش اندازد، همه خدمتگزاران او شریر می شوند. بینوا و شخصی دسیسه‌کار با همدیگر وا می خورند و چشمان هر دوی آنها نوربخش خداوند است. اگر پادشاه مسکینان را به راستی داوری نماید، تخت او به صورت ابدی استوار می گردد. چوب ادب حکمت می بخشد، ولی بچه بی نظارت مادر خود را ننگین می کند. با افزایش شریران جنایت می افزاید، ولی عادلان مغلوبیت آنها را خواهند دید. پسری خود را تعذیب نما و او باعث آرامش تو می گردد و جان تو را حلاوت می بخشد. به وحی قوم به قید می شوند و خوشا کسی که شریعت را رعایت می کند. غلام از سخنان سبق نمی گیرد، زیرا که آنها را فهمت هم اطاعت نمی کند. آیا شخصی را دیده ای که در سخن گفتن شتاب می کند؟ امید از ابله نظر به وی بیشتر است. پس اگر غلام خود را از بچگی نازپرورد کند و عاقبت می خواهد پسر شود. شخص خشمگین ستیزه می انگیزد و تندمزاج بسیار جنایت می کند. غرور آدم ورا خار می کند، ولی شخص فروتن جلال می یابد. کسی که با دوست شریک شود به جان خود دشمن است. قسم می خورد ولی نمی گوید. ترسانچکی آدم به دام می آورد، ولی کسی که به خداوند توکل کند از خطر ایمن است. بسیار کسان دیدار حاکم را طالبند، ولی قضای آدم از جانب خداوند است. شخص ناانصاف نزد عادلان زشت است و راسترو نزد شریر زشت است. کتاب مثل‌های سلیمان باب 30. سخنان حکمتناک آگور. سخنان آگور ابن یاقی مستایی. گفتار این مرد و ایتیل و اوخال. یقینا من از هر کس جاهلتر هستم و خرد آدمی در من نیست و حکمت نامختم تا که شناختن قدوس را بدانم. کیست که به آسمان صعود کرد و از آنجا نازل شد؟ کیست که باد را در مشت خود جمع کرد؟ کیست که آب را در پیراهن بند کرد؟ کیست که تمام اقصای زمین را برقرار کرد؟ نام او چیست و نام پسری او چیست؟ آیا میدانی؟ هر سخن خدا پاکیزه است. او برای آنهایی که به او پناه میبرند سپر است. و سخنان او چیز علاوه نکن، مبادا تو را مذمت نماید و تو دروغگوی شوی. دو چیز از تو میپرسم، آنها را برای من پیش از آن که بمیرم من ننما. هیچ و پوچ و دروغ را از من دور ساز. بینوایی و ثروت را به من نده. رزق و روزی به من برسان. مبادا بسیار سیر شده تو را انکار کنم و بگویم خداوند کیست؟ و مبادا بینوا شده دزدی کنم و اسم خدای خود را به حرمت سازم. غلام را به آقای وی بدگویی نکن، مبادا وی تو را لعنت کند و تو عیبدار شوی. نسلی هستند که پدر خود را لعنت می کنند و مادر خود را تبریک نمی گویند. نسلی هستند که در نظر خود پاک می باشند و حالان که از نجاست خود شسته نشدند. نسلی هستند که چشمانشان چگونه هوا بلندانه است و مژگانشان چگونه برافراشته. نسلی هستند که دندانهاشان شمشیرهاست و دندانهای آسیایشان کاردها، تا که بینوایان را از روی زمین و مسکینان را از میان آدمان بخورند. شلوک دو دختر دارد، بده. اینک سه چیزی که سیر نمی شوند و چهار چیزی که نمی گویند بست. اسفل و سافلین و بطن نازای، زمینی که از آب سیر نمی شود و آتشی که نمی گوید بست. چشمی که پدر را تمسخر می کند و از اطاعت مادر نفرت دارد، زاغان وادی آن را نول زده می کنند و بچه های عقاب آن را می خورند. اینک سه چیزی که برای من عقل نارس است
و 4 چیزی که من نمیفهمم. راه عقاب در آسمان، راه مار بر کوهپاره، راه کشتی در میان بحر و راه مرد سوی جوان دختر. همچنین راه زنی زیناکار میخورد و دهان خود را پاک میکند و میگوید کاری بدی نکردم. از 3 چیز زمین میلرزد و 4 چیز را نمیتواند بردارد. غلامی را که پادشاه میشود، ناکسی را که از نان سیر میشود، زنی نفرت انگیزی را که به شوهر میرسد و کنیزی را که جایگیر خاطن خود میشود. 4 جانوری خور در روی زمین هستند، ولی آنها بغایت با خیرت می باشند. مورچه ها که قوم پهلوان نیستند، ولی خوراک خود را تابستان تیار می کنند. زرگوش ها که قوم پرزور نیستند، ولی خانه خود را در صخره بنیاد می کنند. ملخ که پادشاه ندارد، ولی سراسر صف بسته بیرون می آید. کلتکلاس که با دست داشته می شود، ولی وی در قصرهای پادشاهان می باشد. 3 جانوری موزون قدم هستند و 4 جانوری خوشرفتار. شیری که در میان حیوانات زورآور است و از پیش هیچ کدام قفا نمی رود. اسب 4 گامه و تکه و پادشاهی که قومش همراه اوست. اگر به طفیل هوا بلندی خود رزیلی کرده ای و اگر صاحب فکر هستی، دست بر دهان بمان. زیرا چنان که از فشار دادن شیر مسکه بیرون می آید و از فشار دادن بینی خون بیرون می آید، آنچنان از فشار دادن خشم جنجال بیرون می آید. کتاب مثل‌های سلیمان باب 31. سخنان پادشاه لیموئیل. سخنان لیموئیل پادشاه مسا که مادرش به او تعلیم داده است. ای پسرم و ای پسری بطنم و ای پسری نظرهایم، قوت خود را به زنان نده و راههای خود را به آنچه پادشاهان را محو می کند. پادشاهان را شایسته نیست ای لیموئیل، پادشاهان را شایسته نیست که شراب نوشند و میران را که بوزه طلب کنند. مبادا بنوشند و قانون را فراموش کنند و داوری تمام اهل فقر را تحریف نمایند. بوزه را به گرفتار هلاکت بده و شراب را به جانهای تلخکام. بگذار وی نوشیده بینوایی خود را فراموش کند و عذاب خود را دیگر به یاد نآورد. دهان خود را برای بیزبان باز کن و برای دعوای تمام اهل احتیاج. دهان خود را برای عدل و انصاف باز کن و برای دعوای بینوا و مسکین. زن صالحه را کیست که تواند بیابد؟ بهای وی از جواهر گرانتر است. شوهر وی از وی دلپور است و غنیمت او کمی نخواهد کرد. وی تمام ایام عمر خود به او نیکی می کند و نه بدی. خشم و کتان پیدا می کند و با شفق و هوس با دستهای خود کار می کند. وی مثل کشتی های تاجران است، خوراک خود را از دور یافته می آورد. و هنگامی که هنوز شب است، وی برخواسته به اهل بیت خود خوراک و به کنیزان خود راتبه می دهد. و فکر کشزار افتاده آن را می خرد. از ثمر دستهای خود نهالهای تاگ می شناند. کمر خود را محکم می بندد و دست و آستین بر می زند. چون می بیند که داد و معامله وی خوب است، چراغ وی شبانه خاموش نمی شود. دستهای خود را سوی چرخ ریسمان ریسی دراز می کند و کفهای وی دوغ را نگاه می دارد. کف خود را برای بینوا می کشاید و دستهای خود را سوی مسکین دراز می کند. آید به اهل بیت خود از برف نمی ترسد، چون که تمام اهل بیت وی لباس پشمین پوشیدند. برای خود قالین ها می بافد، کتان و ارغوان پیراهن وی است. شوهر وی نزد دروازه ها مشهور است، وقتی که با پیران سرزمین می نشیند. و یک تک های کتان دوخته می فروشد و کمربندها به تاجران می دهد. قوت و شفقت پیراهن وی است و آید به روز آینده وی می خندد. دهان خود را به حکمت می کشاید و تعلیم حلیمانه بر زبان وی است. به روزگار خانه خود نظارت می کند و نان کاهلی را نمی خورد.
فرزندان وی برخاسته به وی احسن میگویند. شوهر وی نیز ورا ستایش میکند. دختران بسیار کارهای نیک کردند، ولی تو از همه آنها برتری داری. لطافت، نظر فریب و حسن و جمال هیچ و پوچ است. زنی که از خداوند میترسد سزاوار ستایش است. به وی از ثمر دستهای وی بدهید و بگذار کارهایش ورا نزد دروازه ها حمد گویند.